تا حالا برنجک رو به این خوشمزگی اینقدر ساده و زود آماده کردین؟ بیاین با هم یک برنجک خوشمزه آماده کنیم. فقط با یک گلاس برنج. در نخست ما یک گلاس برنج نیاز داریم. برنج رو 3 یا 4 بار درست میشوییم، بعدش 14 ساعت در آب تر میکنیم تا آماده شود. برنج را در آبی در حال جوش اضافه میکنیم. یک قاشق نمک اضافه میکنیم. 10 دقیقه میگذاریم تا برنج تقریبا 50% باید پخته شود. و حالا برنج را آبکش میکنیم. برنج را هموار میکنیم و 8 ساعت زیر آفتاب باید باشد تا درست خشک شود، مانند حالت اولی برنج برگرده. البته هر چند ساعت بعد باید برنج زیر رو شود تا تمام قسمت های برنج خشک شود. اگر نظری یا سوالی داشتین در مورد ویدیو میتونین در قسمت کامنت پرسان کنین. منتظر کامنت های زیبای شما هستم. ما هر چیزی که دوست داشتین میتونین بالای برنجک اضافه کنین، نوش جان کنین. من خود کشمش اضافه کردم. و این هم برنجک خوشمزه ما آماده شد. اگر از ویدیو خوشتان اومد حتما لایک کنید، کانال ما را سبسکرایپ کنید و زنگوله را فشار بدین تا از جدیدترین ویدیوهای ما بخبر شوید. در ویدیو بعدی منتظرتان هستم.